220 221 222 223 چی شد؟ سوختم خجالت بکش. چی صورتم سوخت یه ساعت بالا سرت وایسادم چای سرده بگی اینجوریش کن ببین سرده. سوختم واقعا. برای جون خودت سوختیدم از دست تو خسته شدم. ای خدا من چیکار کنم؟ چه گناهی کردم؟ همه پسر دارن منم پسر دارم مثلا. اما مگه دست خودم کابوس میبینی؟ من نمیدونم دست توه یا دست کیه. مهم اینه که ما دیگه الان صبحونه نداریم. فهمیدی چی بهت میگم؟ صبحونه نداریم. یعنی صبحونه بخوای بخوری دوباره باید بری بذاری آب جوش بیاد دوباره واسه خودت چای دم بکنی. فهمیدی چی بهت میگم؟ حالا من چیکار کنم تو همش کابوس میبینی؟ میخوای عکس آقا جون رو بردارم بذارم؟ مامان اصلا مگه الان مشکل عکس آقا جونه؟ خب میخوای اون دو چرخه رو ببرم بذارم تو زیر زمین. وای چی؟ وای چی شد؟ وای امتحانش خدایا. خیلی خوب اینجا ببینم دیگه. اینو بخور قشنگ اینجوری له نکن. خب قشنگ پنیراشم بخور گردوهاشم بخور که قشنگ بتونی بنویسی. باید خون به مغزت برسه. فهمیدی؟ باید صبحونه الان این چرا کنار با اون؟
چه ربطی داره به چی؟ مامان این توه چه ربطی داره به اون کدومه؟ من نمیفهمم چی میگی. بابا اول تو بیچاره من داره اذیت میکنه. اول تو به قبل امتحانمه. خجالت بکش احد، خجالت بکش بچه. آقای احد شجاع، پسر عزت شجاع. ای بابا اون از خون میترسی تو. چی میزی زمین؟ حتما آیت الکرسی. خدا حافظ منصور خانم، خدا حافظ فاطمه خانم، خدا حافظ فخر خانم، خدا حافظ. چرا میدونم وقتش چی بود که دهنم؟ چیه نگاه میکنی؟ چی کار کنم خب؟ چشم داری میسوزی؟ صفقات به من نگاه میکنه. صفقات میکنه چشم میسوزی من نگاه میکنه. من چی کار میکنم؟ نه از اون موقع دارم مثل اموالگار میکنم. چشم داری باشه من چی کار میکنم؟ شما رو بگید منو میسوزم من شما سرت بکاره بگم بابا بیسکی نگاه نکنی باشه نه خالصانه مخلصانه خیلی سلامات برادر شجاع. سلام مجید. نیستی برادر، غیبت زیاد شده، باید با اولیا بیای. من درگیر امتحاناتم، وگرنه هستم من. شنیدم قراره بعد امتحانات بیای ثبت نام کنی و به خیلی عاشقا بپیوندی. خیلی عاشقا منظورتون جبهه است. آره دیگه، هر کی دارد هوس کرب و بلا بسم الله. راستی نگاه الان ثبت نام داریم. خب ما دیگه هم اعزام یا علی بیا بریم کاراتو خودم انجام بدم. آقا من میام، من یه ماه دیگه موقعی که دم عملیات باشه میام. سرا تو برگه. چی شد؟ هیچ. این سوال 3 یه خورده سخت و دردناک بود. من دردناک سوال 4. هیچی. سوالای فردم سخته، این سوال 5 هم سخته. الان زوجا رو بنویس. دانشجویان عزیز، اگه سوالی سخته سوال بعدی رو بنویسید. اگه سوال فردی سخته سوالات زوج رو بنویسید. اگه سوال زوجی سخته سوال فرد رو بنویسید. شما فقط بنویسید. سر تو برگرد. استاد خداحافظ. علاقه داری. خداحافظ عزیزم. خداحافظ استاد.
خیر سرت میفروشی؟ هندونه و طالبی مثل آب خوردن پرت میکنی بعد یه تقلب فسقلی نمیتونی نشون بگیری؟ چی میگی تو؟ شکوفه تو نخم بود. حالا تقلبا به دردت خورد؟ شانس من افتاد زیر پای سلیمی. اوه سلیمی. تو هم نمیتونستی اون غولو تکون بدی؟ تقلبه رو برداری؟ به خاطر 5 نمره درگیر شم. چقدر هم درگیر میشی تو؟ درگیری ذهنی منظورمه نه فیزیکی. ذهن؟ آره. جان راجع به چیزی که داری صحبت. اصلا ذهن من خالیه. ذهن تو خوبه پر توش هویج و سیب زمینی و پیازه؟ گفتی هویج و سیب زمینی پیاز. نه داداش من یه دقیقه کار بذارم واسه فروش. بابا اینم که همش خرابه. داداش من 100 بار به تو نگفتم این میکروفون رو بر من درست کن؟ بابا این زاغار چی دیگه؟ برو این نوشو بگیر. خیلی خب حالا تو امروز کار منو را بنداز، فردا میام یه دونه نوشو میخرم. قدم اول توی انتخاب رشته علاقه است. چی همش پول پول پول؟ بابا بچسید به علاقه. این جد و آباد شکوفه چی فکر کردن که فامیلیشون گذاشتن شکوفه؟ شکوفه نیست که توقایه. توقای چیه؟ توقای دیگه بابا هم مغول وحشی بیریخت سریال سربه‌دارا. آقا بفرمایید سوالاتون بمونه بعدم. بفرمایید تواناییاش رو نمیشد. ولی بالا سر من اصلا انگار که هروئین کشف کرده. چیه؟ شیشه رو بده پایین. بده پایین بجون. حالا بهت میفهمونم که توقای کیه. وقتی رفتی پیش قاضی شاره حکم تو برید حالیت میشه گوبلای خان. اینا ببین اینا همه تقلباست. تقلب تو هم توشه. بعد وقت میخواستم بذارم تو پرونده دلم برات سوخت کرد. دقیقا این کاردانی رو بگیری. فهمیدی یا نه؟ حالا اسم من چیه؟ توقای؟ غلط کردم. اشتباه کردم. چی اسمم؟ اسم منو بگو. شکوفه شکوفه جون. آقای شکوفه جون. آقای شکوفه جون. چی صدا میزنی؟ چی دوست داری صدات بزنم؟ دارین آها. من ناصر ابراهیمی شکوفه زاد هستم. خیلی هم به اسمم افتخار میکنم. ما شکوفه بودیم گل کردیم. شما بذری بیش نیستید. آقای شجاع اینو تو کلت کن. پس چی شد؟ ما بذری بیش نیستیم. چی؟ ما بذری بیش نیستیم ولی شما شکوفه زدی. من شکوفه زدم. تقلبای شما هم تو پرونده‌ات شکوفه میزنه. آقا شما خودت گفتی من شکوفه‌ام شما بذرین. آقای شجاع مثل که کارتون پسر شجاع رو خیلی نگاه میکنی ها. سلام منو حتما به خرس مهربون برسون. آقای شکوفه یک زهر مار شکوفه، درد شکوفه. سیب زمینی، خیاری، پیازی در خدمت هستی مجانی میتونی ببرینا. داری به من پیشنهاد رشوه میدی؟ ببین مثل پیاز پوست میکنم. شکوفه نه منظورم مجانی بود، یعنی نه پولش از شما میگیرم، مثلا میگم درهم باشه یا قاطی باشه هویج هست. نه ببخشید من کشیدید تو ماشین آتیش کنید برید. بابا بشین. غلط کردم. چی میگی چرت و پرت میگی؟ حالا چه غلطی کنیم؟ حلش میکنم من. دست شما درد نکنه آقا. به سلامت. داداش ولش کن. خله من خرابه، تو هم این پیشگوشی رو سیخ میکنی اون دله. اینم فردا یه دونه از مغازه حسنبان میخرم. حسنبان کیه دیگه؟ پیشو با چی باز میکنن کمان؟ پیشگوشتی. مهره رو با چی؟ هم برده است. خب من دیگه دارم تعمیرش میکنم، سیخ نمیکنم تو دله که. خیلی خوب. والا اینقدر عصبی نشو، گوش بگی منو. این شکوفه تقلبا رو گرفت کرد تو پوشه، پرتش کرد اون گوشه. بعد تو درس نمیخونی؟ من باید بشم رفوزه؟ کمال داری برای من شعر میخونی؟ پوشه، رفوزه، شکوفه؟ میگم اون با من، شکوفه با من.
من خودم میرم تقلب و از اون پروندت میکشم بیرون باش حرف میزنم. چی کار داری؟ با دست با من صحبت نکن. جان داداش حالا واقعا میتونی مخشو بزنی؟ آره بابا، نگاه به کسی خشنش نکن بابا، شکوفه تو مشتمه، تو مشت احده. من برم دیگه، اینم درسته تقریبا. یه دقیقه وایسا عهد داداش، یه دقیقه وایسا. اون شکوفه رو از مشتت بنداز. اینو بگیر. این فرم درخواست اعزام به خدمته. گفتم بفرستیم یه موقع غیبتی پیبتی چیزی نخوریم. اصلا بفرستیم شاید من و تو یه جا افتادیم. ها؟ دستت درد نکنه، دستت درد نکنه کمان. ولی من میخوام یه کله برای لیسانس بخونم. قبولم نشدم یه راست به عنوان بسیجی میرم جبهه. واقعا؟ آره. اصلا من به عنوان سرباز برم جبهه. از کجا معلوم منو بفرستن خط مقدم؟ جبهه یعنی خط مقدم کمال. چی فکر کردی در مورد من؟ هیچی، ولی من واقعا فکر نمی‌کردم اینقدر دلجیگر داشته باشی. اینجوریه؟ اصلا فکرشو نمی‌کردم تو اینقدر جرأت داشته باشی. بابا اینطوریه. فکر من اینقدر نبود که بفهمم تو اینقدر جرأت داری که جدی میگم. اصلا راجب تو اینجوری فکر نمی‌کردم. دیوونه. دوباره نفس جبهه ول نمی‌کنه. رفته برای من فرم گرفته. علیک سلام. سلام بابا. چی رو بایم کردی زیر لباست؟ هیچی. اگه نگی چیه یه هفته پول تو جیبیت پر. اگه بخوای دروغ بگی 2 هفته پر. هم دروغ بگی. نه برگه آمد به خدمت. بیا برگه آمد به خدمت بابا. مگه میخوای بری سربازی؟ نه اینو کمال گرفته، من که میخوام برم دانشگاه. ماشاءالله. بله نه منظورم اینه که ماشاءالله همینجور فرت و فرت داری شاتای الکی میزنی، نگاتیو تمام میکنی، یاد ما میفتی. بفرما. نوش جان. من این شات الکی میزدم همون که عکسام تو روزنامه مجلات چاپ نمیشه. خب از 100 تا عکسی که میگیری 2 تاش چاپ میشه. شاخ غولو میشکنی. شاخ غولو که همون احجام با اون نیشه بازش داره میشونه. خیلی حساس و مهمه. خیلی تو این وضعیت جنگ و بلبشویی که هست درس خوندن خیلی سخته. مرحبا. برو عکاسی یه چند تا نگاتیو واسه ماشاءالله جدا کن. چشم. منم با اجازهتون باهاش میرم. پدر پسر شدم. نه خیر، شما همینجا میمونی آقای خرس قهوه‌ای. الان خدمتتون عرض میکنم. دست شما رو میبوسه. ماشاءالله. بله عمو. خودت گفتی ماشاءالله، من صدات نکردم. چه توفیقی. همش واسه رزمنده هاست؟ بله. تازه یه وانه توفیق دیگه هم تو راهی که الان میرسه. اونم اتفاقا دست شما رو میبوسه. از همین جنس توفیقه؟ بس همین جنس توفیق. اون تا یه ذره توفیقش بیشتره. دلاشو این توفیق اول. وزنی نداره. من بگیرم. خیلی توفیق بفرم. وزن گرفت. یه صدا بزنید دیگه. برادر ماشاءالله رو نگاه کنید قد خیلی سنگینه. من در خدمتتونم. بفرمایید. شما برادر اگه اینقدر به فکر دیگرانی کالباس مونده دست خلق الله نده. حالا یه کالباس مونده این وسط کل محل داری پر میکنی ها. خسته نباشی عزت جان. کجا بودی؟ من پیش بیارم برای خانم. بیا تو توفیق شریک شو. بیا. چرا کنم؟ این گونی رو از دوش من بردار. من گرم نبودم یهو گذاشت. فکر کنم رگ برش. بذارم؟ اجازه بده. بذارم؟ بایست.
جمع بکنیم. فردا باید بساط نون رو قاضی کنیم. اونا رو باید بذاریم خوش بشه. چیزی دیگه نمونده. یه 2-3 ساعت دیگه جمع. زحمت داریم واسهتون. البته زحمت اصلی رو که رزمنده ها میکشن. ما حمالی. حمالی وظیفه ماست. تکلیف ماست. انجام تکلیف زحمت کشید برای همه کسایی دارن زحمت کشید برای رزمنده. برای سلامتی رزمندگان اسلام جمعیاً صلوات. همه سلام. خسته نباشید. بگیرین از دستش. گناه دارم بچه. دیگه بده ثواب کنه دیگه. جانم. این چی گفت؟ گفت ما حمالیم؟ حمال و پشتیبان جبهه و جنگ. اون یه چیزی گفت. ما که تو جبهه حمال و پادوب و نوکر و آقا بالا سر این چیزا نداریم که پایین دیگه‌تش. ولی به نظرم اون باید حواستون بهش باشه. این شوته، خیلی هم شوته. شوته و شما روزی 2 تا ساندویچ ازش می‌خرید؟ کالواساش مونده است. مگه نه اولویه و مرغای ریشیشش قدرت اول منطقه است. شما نزدید حالا. ایشالا خدا عنایت کنه ما یه خط مقدمی بریم. برای این پشت مشتا که فضیلت نداره. آقا زاد اگه چرت میگم من شما اصلاح بفرمایید. برادر به نظرم داری چرت میگی. خط مقدم همش فضیلت. و چی داره؟ میگم چی؟ ببین این خط مقدم. بله. تاکریزه. این پشت خط. بله. این. بله. هر جفتش فضیلت داره. الان ما چی میشیم با این وضعیت حمالیمون؟ ما الان ستاد پشتیبانی جبهه و جنگ هستیم. مشکلی که نیست. نه. نگیر برادر ماشاءالله نگیر ریا شد نگیر. جلوی جبهه رو فرمودید فضیلت شامل حالش میشه که ما محرومیم ازش. این پشتم که نمیشه فضیلتی داشت با این عکس شما الان دود شد رفت هوا. برادر من اصلا از شما عکس نگرفتم. از اون کیسه آرد رو دوشت گرفتم. از سر دوشت گرفتم تا زیر اون مهره 2 کمرت. همین دیگه درد اینجاست دیگه. مهره 2 کمر ما فضیلت شامل حالش شد. هیکل به این بزرگی در راه حق علیه باطل حرکت میکنه فضیلت شامل حالش نشد. شاید باورت نشه برادر، ولی من عاشق اون مرغای ریش ریش. چجوری اونا رو ریش ریش میکنی؟ یا حق. منم عاشق ریشای جبهه‌ایتم. مزدور عوضی. یک فضیلتی نشونت بدم. من میدونم کدوم خونه رو با مثلا چی ساختن. تیر آهن داره، تیر چوب داره، سیمانش چجوریه، پیش چطوریه، اسکلتش چطوریه. من میدونم، من باید تایید کنم. آره عزیزم، یا نه خاطر جمع باشه، نگران نباشه. خیلی لطف کردی آقا اقبال. ایشالا جبران کنیم. جبران یعنی نسیه. منم که میدونی فقط نه کار میکنم. آخه قرارمون این نبود. چقدر بنویسم؟ قرارمون این بود کمیسیون رو بعد از اینکه امضا شد تقدیم کنیم. نه عزیزم، من تا پول پیش نگیرم نمیتونم مالکو بیارم پای قرارداد. والا من خیلی بنگاه رفتم. هیچ کس اینجوری کار نمیکنه. فقط شمایی که داری ادا اصول در میاری. بفرمایید آقا جون، بفرمایید. شما الان سر یه موضوع کوچولو داری با من کلکل میکنی. تشریف ببری همون بنگاهی که بدون پول پیش براتون قرارداد میبندم. بفرمایید خواهش میکنم. ای بابا آقا اقبال چرا ناراحت میشی؟ اگه موضوع پوله بیا اینم پول. دست در نکنه. خب این از اول میگه دیگه، من از استوری. چی شده؟
یه چیزی گیر کرده تو قفل باز نمیشه. یعنی یه قفل ساده رو تو نمیتونی باز کنی؟ پش کار رو باید دست کاردون داد. پسر شجاع بیا توشو نگاه کن ببین عکس منو کدوم صفحه چاپ کرد. عکس چی هست حالا؟ آوار برداری. شهرداری؟ شهرداری نه، آوار برداری. آوار چی برداری؟ بمباران رژیم منحوس اون صدام لعنت الله علیه. نیست همچین هستی. نگاه کن هست. نگاه کردم. خوب نگاه کن هست. خوب نگاه کردم نیست. یعنی این یه کار ساده رو هم تو نمیتونی انجام بدی. تو انجام بده. بیا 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 بیا. من همون اولش هم شک کرده بودم اون سردبیره با من مشکل داره. الان شکم به یقین تبدیل شد. چرا منو میزنی؟ برای اینکه اون سردبیره الان اینجا نیست. اینجوریه؟ بله. تو تکلیفتو با سردبیره روشن نکردی از فیلم خبری نیست. اینجوریه؟ باشه منم میرم پیش عمو عزت از اون فیلم میگیرم. تو هم خیالت راحت باشه من از علاقه شما به اون خواهرمون چیزی به عمو نمیگم. برو کنار میخوام. ماشاءالله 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 فیلم اینجاست. اگه با اون داشت که بهت میداد همونجا. یا اینجاست دیگه فیلم. یا الله. سلام علیکم. جمعتون که جمعه، خسته نباشین. به عزت معلمونم که ها. ببین آردی شدی رفتی ساندویچی زدی یا میوایی؟ نه ما عزت کو که در مقرب تر است. کمک به رزمنده فضیلت محسوب میشه دیگه. بالاخره ما داریم کار میکنیم. خیلی خوب خیلی خوب. آردی من بفرما قید کنم. سلام علیکم. صفا خانم بی زحمت این پولو هر جور که سلام میدونید خرج جفور رسمنده ها. دست شما درد نکنه. خدا به شما عزت بده. حرف طلا. ولی همه مثل شما خوششانس نیستن که تو زندگی خداوند یه عزت بهشون بده. هرچند که عزت باقی رو فقط خدا میده. باقیش کشکه. کشک. میگم این بساط مربا رو زودتر جمع کنید. فردا میخواییم که اینو بپذیم بعدم باید. اینو چرا برداشتی از خونه آوردی؟ بابا من اینو برای خونه گرفته بودم. خب برای خونه گرفته باشه آوردم واسه رزمنده و نخود چیکیش میش درست کنم. چشم شکر خانم. بابا تو خودت میدونی که من ارادت دارم، قلبا ارادت دارم با آقا عزت محلم و نوکرتم. بابا چه خاکی خلی شدی. مثل بچه ها. بیا بقرم. فردا میام عکاسیمون یه چای مشت با هم بخوریم. عکاسیمون؟ بله. از کی تا حالا شده عکاسیمون؟ از وقتی که پای اون سند رو امضا زدی دادا. آقا اقبال. جان آقا اقبال. بابا خانم حالیمه. چشم عزت زیاد. من نمیدونم چه این کلکلای شما تموم میشه آخه. هر وقت که عکاسی رو 2 دستی تقدیم کنم به آقا. مثلا این حرفو چیه میزنی؟ تو این شوهر دختر خالت رو نمیشناسی صفا جان. راه افتاده تو محله از هر خونه و ملکی 1 دنگ 2 دنگ 3 دنگ زده به نام خودش. الان هم افتاده به جون عکاسی ما. زشته به خدا زشته. ما فامیلی. من هیچ فامیلیتی با اقبال ندارم. شمایی که دختر خاله شکوه خانم هستی. تمام.
نگاه نکن منو. 8مین عکست با اون پوستم میکنه. نخند دیگه. صورتت هم تاثیرگذار نکن. معمولی باش. سه 2 وایستا ببین. سلام. تنها اومدی؟ سایه کو؟ مأموریت جدید. ترور خاموش. خاموش؟ هر کدوم از این سما قدرت کشندگی یه گورهان رو داره. قرار پخش بشه تو همه خونه تیمیایی که به پایگاه‌های مردمی دسترسی دارن. باید قاطی هر پخت و پزی که اونجا انجام میدن بشه. همین. لیست همه مجاهدایی که قرار بیان ساندویجی اینا رو بگیرن رو نوشتم. خودت اولیش. یه خودی نشون بده. سلام علیکم. خوب هستین؟ من شاید قرار سلام نایید خانم. نایید؟ چرا چی شد؟ مشتری سلام آقا محمود. آقا یه ساندویچ مغز زبون، مغزش کم باشه زبانش زیاد. میخوری یا میبری؟ میبرم. فقط بی زحمت گوجه نزنید. تا شما آماده کنید میرم سر کوچه چراغ زنبوری بخرم و بیام. برو به سلامت. کم مغز زبون دراز عین خود قدرت. خوب گفت. من زبون درازم؟ من کم مغزم؟ من کم مغز زبون درازم؟ آره تو کم عقل زبون درازی. آره بله. من اگه عقل داشتم، اگه شعور داشتم، اگه میفهمیدم که چی؟ که با من ازدواج نمی‌کردی؟ من نمی‌گرفتی؟ میرفتی از کس و کار زبون گرفتی؟ فکر می‌کردی تو گرفتی؟ به من فکر نمی‌کردی؟ به کس دیگه فکر کردی دیگه. نه نایید تو که میدونی من چقدر دوست دارم. تو که میدونی من میمیرم برات. نفسم نایید من با وجود تو به کسی که اصلا میتونم فکر کنم. ولی هیچ وقت فراموش نکن حلقه خانواده خط قرمز سازمانه. خاک تو سر من به خاطر عشق تو قاطی این سازمان کوفتی شدم. خودم اینجوری در به در کردم. کاش نمیشدم. کاش قلم پام شکسته بود نمیومدم تو سازمان. نایید چرا سایه اینجوری حرف نزنی؟ حیثیت ما میره. سازمان میدونه رو تو چقدر حساب کرده؟ سازمان میگه تنها عنصر ما که تو محل میتونه عناصر دشقی ما شناسایی کنه ناییده. تو خیلی برای ما مهمی. قدرت جانم. پس کی پیروز میشیم دیگه برای همیشه از اینجا بریم؟ اینو بریز تو دیگه مربا شد. این چیه؟ سمه. سازمان داده سمه کشنده گفته فقط نایید میتونه این عملیاتو موفقیت آمیزی کنه. آخه یالا سلام مادر. خوبی احمد جان؟ بیا قربونت برم. بیا اینجا مادر. بیا این مربا رو بچش ببین چجوریه. ببین چیزی کم و کس نداره. نه چی؟ خوب شده. ولی مادر من 1000 بار گفتم برای مربای سیب اگه میخوایم قهوه‌ای نشه یه ذره توش لیمو بریزیم. قهوه‌ای شده. گفتم یا نگفتم؟ نشده. گلاب و زعفرونش هم خانم به اندازه. خوبی مگه با کی بودی؟ بایستا تو بینت بگم. بایستا بی غیرت.
کردی؟ احد مامان جان میشه به خاله صفا بگی از احد جزوهاشو بگیره؟ خودت بگو واسه چه خودت نمیگی؟ رود نمیشه. رود نمیشه؟ یه طوری حرف میزنه انگار تا حالا ندیدیش. پسر دختر خالمه، انگار پسر خاله خودته. رود نمیشه. من تا حالا ازش چیزی نخواستم. خب حالا بخواد. میگی مامان یا بلندشم برم؟ بشین دختر لوس. این نوربازیات چه تازگی از خودت در میاری؟ خدایا پروردگارا من نمیدونم چجوری راحت صدات بزنم. خدایا ولی اگه فکر میکنی این تصمیمی که من الان گرفتم برای اینکه کنکور درس بخونم درسته، اصلا عاجزانه ازت میخوام یه نشونه برای من بفرست. وای نمیدونستم مشغولی. برم بگم نازی بره دیگه. و تمام. جانم مامان. جانم چته؟ جانم چیه؟ یه ذره ظرفیت داشته باش، یه ذره مرد باش. مامان من میگم که نازی خانم علاف نشه، وگرنه من خودم 1000 تا کار دارم. آها اصلا بگو من کار دارم، بگو احد کار داره، بعدم خودم بهش اطلاع میدم. مامان خب من به دختر خالت احترام میذارم، یه جوریه میگم کار دارم اینطوری نگاه میکنی. باشه خجالت بکش واسه من فیلم بازی نکن. من مامانتم بیچاره. من خوب میشناسمت، بزرگت کردم. پاشو دختره رو علاف نکن. پاشو ببینم. و تمام. خدا جون با این نشونه‌ای که برای من فرستادی دیگه هیچ حرفی نمیمونه. دیگه اجازه بده صدات بزنم رفیق. چه روزای خوبی بود تو و جاده و غروب، خاطرات خیلی خوب، انتظار دیدن انتظار خوبی بود، رفتنی شدی چه زود.